افسانه سیزیف اثر آلبر کامو. کامو این کتاب را به پاسکال پیا، نویسنده و روزنامه‌نگار فرانسوی همعصر خودش تقدیم کرده. این کتاب شامل 4 فصل و 1 پیوسته. فصل 1 استدلال پوچ. کامو در این کتاب به پرسشی میپردازه که اونو تنها پرسش فلسفی مهم میدونه. آیا درک بی‌معنایی و پوچی زندگی لزوماً به خودکشی میانجامه؟ او با توصیف وضعیت پوچ شروع میکنه. ما زندگیمونو بر پایه امید به فردا بنا میکنیم، اونم در حالی که فردا ما رو به مرگ نزدیکتر میکنه و دشمن نهایی ماست. مردم چنان زندگی میکنن که گویی مرگی در کار نیست و جهان وقتی از احساسات رمانتیک متداولش خالی بشه، مکانی بیگانه، غریب و غیر انسانیه. دانش حقیقی ناممکنه و عقلانیت و علم نمیتونن جهان رو تبیین کنن. روایت‌های مبتنی بر عقل و علم در نهایت به مفاهیم انتزاعی و بی‌معنا و در واقع به استعاره‌ها ختم میشن. این همون وضعیت پوچه و پوچی به محض این که درک بشه به نوعی شور و در واقع به عذاب‌آورترین شورها تبدیل میشه. اما نه جهان پوچ است و نه اندیشه انسان. پوچی در جایی پدیدار میشه که نیاز انسان به فهمیدن با بیخردی جهان روبرو میشه. پوچی در جایی نمایان میشه که آتش انسان برای امر مطلق و وحدت با ناممکن بودن فروکاستن این جهان به اصلی عقلانی و معقول برخورد میکنه. کامو در ادامه به شرح چندین فلسفه میپردازه که این احساس پوچی رو توصیف کردن و کوشیدن باهاش رویارو بشن. فلسفه هایی از هایدگر، یاسپرس، شستوف، کیرکگارد و هوسرل. به ادعای کامو همه اینها با رسیدن به نتایجی که با موضع پوچگرایانه اولیه در تضاده مرتکب خودکشی فلسفی میشن. کیرکگار و شستوف با رها کردن عقل و روی آوردن به خداوند خودکشی فلسفی میکنن و هوسرل با ارتقای عقل و در نهایت رسیدن به مثالهای افلاطونی فراگیر و خدای مجرد دست به خودکشی فلسفی میزنه. برای کامو که قصد داره پوچی رو جدی بگیره و اونو تا نتایج نهاییش دنبال کنه، این جهش ها و پاک کردن صورت مسئله قانع کننده نیست. جدی گرفتن پوچی یعنی اعتراف به تضاد بین خواسته عقل انسان و جهان غیر منطقی. پس خودکشی باید مردود شمرده بشه. بدون انسان امر پوچ نمیتونه وجود داشته باشه. تضادها باید زندگی بشن. عقل و محدودیت‌هاش باید پذیرفته بشن، اونم بدون امید واهی. با وجود این پوچی هیچ وقت نمیتونه به طور دائمی پذیرفته بشه. پذیرش مداوم نیازمند مواجهه مداوم، شورش یا طغیان مداوم است. وقتی مسئله آزادی انسان در معنای متافیزیکیش برای انسان پوچگرا اهمیت خودشو از دست میده، این انسان به آزادی بسیار ملموس دست پیدا میکنه. انسان پوچگرا دیگه اسیر امید به آینده‌ای بهتر یا جاودانگی نیست. بدون نیاز به جستجوی هدفی برای زندگی یا خلق معنا، از آزادی در برابر قواعد مرسوم بهره‌مند میشه. پذیرش پوچی به معنی در آغوش کشیدن هر آن چیزی است که این جهان بی‌منطق عرضه میکنه. در زندگی اگه معنا نباشه هیچ مقیاسی برای ارزش‌ها وجود ندارن. چیزی که اهمیت داره نه بهتر زیستن که بیشتر زیستن است. بنابراین کامو با پذیرش کامل پوچی به 3 نتیجه میرسه: طغیان، آزادی و شورمندی. فصل 2 انسان پوچ. انسان پوچ چگونه باید زندگی کند؟ واضحه که هیچ قاعده اخلاقی در کار نیست، چرا که تمام قواعد مبتنی بر قدرت‌های برتر یا توجیه هستند. صداقت نیازی به قاعده و قانون نداره. همه چیز مجازه. این یک فوران آسودگی یا شادی نیست، بلکه اذعانی تلخ به یک واقعیت است. کامو سپس به ارائه نمونه‌هایی از زندگی پوچ میپردازه. او با دون ژوان آغاز میکنه، اغواگر زنجیره‌ای که زندگی پرشور را تا سرحد آن تجربه می‌کند. برای دون ژوان هیچ عشق اصیلی وجود نداره مگه آنکه خود را هم زودگذر و هم استثنایی بدونه. نمونه بعدی بازیگر است که برای شهرتی گذرا زندگی‌های زودگذر را به تصویر می‌کشه. بازیگر نشون میده که نمود تا چه حد به بود می‌انجامد، یعنی ظاهر شدن تا چه حد وجود را می‌سازد.
بازیگر در طول 3 ساعت تمام مسیر بنبستی را می‌پیماید که پیمودنش برای انسانی در میان تماشاگران 1 عمر به طول می‌انجامد. سومین نمونه کامو از انسان پوچ شخصیت فاتح است. جنگجویی که تمام وعده‌های جاودانگی رو کنار میذاره تا در تاریخ بشر تأثیر بذاره و کاملا در اون درگیر بشه. فاتح عمل را به تفکر ترجیح میدهد، در حالی که آگاه هیچ چیز نمیتونه پایدار بمونه و هیچ پیروزی نهایی نیست. فصل 3 آفرینش پوچ. در این فصل کامو به کاوش درباره آفرینشگر یا هنرمند پوچ میپردازه. از آنجا که توضیح ناممکنه، هنر پوچ به توصیف تجربه‌های بیشمار در جهان محدود میشه. اگه جهان روشن و واضح بود، هنر وجود نداشت. آفرینش پوچ هم البته باید از داوری و اشاره به کوچکترین بارقه‌های امید پرهیز کنه. سپس کامو آثار فئودور داستایوفسکی را در پرتو همین نگرش تحلیل میکنه. به ویژه 3 اثر یادداشت‌های یک نویسنده، جن‌زدگان و برادران کارامازوف. همه این آثار از موضع پوچی آغاز میشن و 2 اثر نخست مضمون خودکشی فلسفی رو نمایان میکنن. با این حال هم یادداشت‌ها و هم آخرین رمان داستایوفسکی یعنی برادران کارامازوف در نهایت راهی به سوی امید و ایمان پیدا میکنن و از این رو به عنوان آفرینش‌هایی حقیقتاً پوچ شکست میخورند. فصل 4 افسانه سیزیف. در فصل پایانی این کتاب کامو افسانه سیزیف را شرح می‌دهد. کسی که خدایان را به چالش کشید و مرگ را به زنجیر کشید تا هیچ انسانی ناگزیر از مردن نباشه. وقتی سرانجام مرگ آزاد شد و زمان مرگ خود سیزیف فرا رسید، او با نیرنگی از جهان زیرین گریخت. خدایان پس از آنکه سرانجام سیزیف را به دام انداختند تصمیم گرفتند که مجازات او ابدی باشد. او باید تخت سنگی را به بالای کوهی هل میداد، اما همین که تخت سنگ به قله می رسید دوباره به پایین می غلتید و سیزیف باید کار را از نو آغاز می کرد. کامو سیزیف را قهرمان پوچی می داند، قهرمانی که زندگی را با تمام وجود زیست می کند. سیزیف از مرگ بیزار است و به کاری بی معنا محکوم شده. کامو تقلای بیوقفه و بیفایده سیزیف را استعاره‌ای از زندگی مدرن میدونه که صرف انجام کارهای بیهوده در کارخانه ها و اداره ها میشه. کارگر امروزی هم هر روز از زندگی خودش به همون کارهای تکراری مشغوله و این سرنوشت کمتر از سرنوشت سیزیف پوچ نیست. اما این سرنوشت فقط در لحظه های نادری که فرد بهش آگاه میشه تراژیکه. کامو به افکار سیزیف در هنگام پایین اومدن از کوه برای شروع دوباره علاقه‌منده. او بیان میکنه که پس از غلتیدن سنگ به پایین کوه، در همین بازگشت، همین وقفه است که سیزیف را برایم جالب میکند. چهره‌ای که تا این حد نزدیک به سنگ ها رنج میکشد خود سنگ شده. میبینم آن مرد را که با گام‌های سنگین اما سنجیده به سوی عذابی باز می‌گردد که هرگز پایانی برایش نخواهد بود. این همون لحظه حقیقتاً تراژیکه، لحظه‌ای که قهرمان از وضعیت اسفناک خودش آگاه میشه. او امیدی نداره، اما هیچ سرنوشتی نیست که با تحقیر نشه بر اون غلبه کرد. تصدیق حقیقت بر اون پیروز میشه. سیزیف درست مانند انسان پوچگرا به هل دادن ادامه میده. کامو مدعیه که سیزیف هنگامی که به بیهودگی کارش و مسلم بودن سرنوشتش اذعان میکنه، آزاد میشه تا پوچی موقعیت خودشو درک کنه و به حالتی از پذیرش خوشنودانه برسه. کامو با اشاره‌ای به اودیپ، قهرمان یونانی دیگری با نفرینی مشابه، نتیجه میگیره که همه چیز خوب است و باید سیزیف را خوشبخت تصور کرد. این جستار همچنین پیوستی با عنوان امید و پوچی در آثار فرانتس کافکا داره. کامو ضمن تایید این که آثار کافکا تصویری ممتاز از وضعیت پوچ رو به نمایش میذاره، اشاره میکنه که کافکا در مقام یک نویسنده پوچگرا شکست میخوره، چون آثارش بارقه‌ای از امید رو در خودشون حفظ کردند.